سلام دوستان گرامی، به کانال آشپزی گوناگون خوش آمدید. امید که لباس تندرستی بر تن داشته باشید و از گزند روزگار در امان باشید. در این برنامه طرز تهیه کیک پالک و اسفناج خوشمزه را به شما نشان خواهم داد. برای حمایت از ما اگر تا به حال به کانال ما اشتراک ننموده اید لطفاً اشتراک نمایید. مواد لازم برای کیک: پالک یا اسفناج 500 گرم، آرد 2 گلاس، روغن مایع 1 گلاس، شکر 1.5 گلاس، تخم مرغ 3 عدد، وانیلیا 5 گرم، پودر بیکینگ 10 گرم. برای کریم کیک 250 میلی لیتر شیر، نیم گلاس شکر، 100 میلی لیتر کریم تازه البته دوستان، 1 عدد تخم، 1.5 قاشق نشاسته. و برای کریم 150 گرم پودر کریم، 1 گلاس شیر. در ابتدا مدت 3 یا 4 دقیقه پالک را می جوشانیم. پالک را بیشتر از 3-4 دقیقه نمی جوشانیم به خاطر که رنگش سیاه نشود. پالک را در ظرف انداخته و آبش را صاف میکنیم. بعد از این که آبش را صاف کردیم مدت 5 دقیقه میگذاریم خنک شود. بعد از خنک شدن پالک را در میکسر انداخته و خوب ریزه میکنیم. پالک را خوب این گونه ریزه کردیم و حالا مواد کیک را آماده میکنیم. 3 عدد تخم را داخل ظرف میریزیم. و 1.5 گلاس شکر را بالای تخم علاوه میکنیم. اول میکسر را با سرعت کم روشن کرده میکس میکنیم. و بعد آهسته آهسته سرعت میکسر را زیاد میکنیم. تا وقت میکس میکنیم که رنگ شکر و تخم سفید گرده. تقریبا رنگ سفید را به خود گرفت. حالا روغن و وانیلیا را اضافه میکنیم و خوب به هم میزنیم. حالا نوبت پالک است که اضافه کنیم و خوب به هم بزنیم. آهسته آهسته میکس میکنیم. و در آخر بیکینگ پودر و آرد را می افزاییم و خوب به هم می زنیم. با روغن یا مسکه داخل قالب کیک را چرب می کنیم. مواد کیک را در قالب ریخته و مدت 2-3 دقیقه میگذاریم. بعد از 3 دقیقه که داشت قبلا به درجه 180 داغ گردیده باشد به مدت 25 دقیقه میگذاریم که بپزد. و تا وقتی که کیک آماده می شود کریم کیک را آماده می کنیم. شیر را در داخل ظرف انداخته
البته شکر که داریم نصفش رو میندازیم تا وقتی که شیر گرم می شود دیگر موادش رو آماده میکنیم. نشاسته شکر و تخم را ریخته خوب حل میکنیم. شیر که گرم شده کمش را بالای مواد افزوده و هم میزنیم و دوباره مواد را بالای شیر افزوده و بدون وقفه خوب به هم میزنیم تا وقتی که شکل کریم را به خود بگیریم. وقتی به این شکل آماده شد اجاق را خاموش میکنیم و میگذاریم خنک شود. خب دوستان عزیز، بعد از سرد شدن کریم آماده شده ای که داریم، البته کریم ما 100 میلی لیتر است، بالایش ریخته و خوب به هم میزنیم. دوستان عزیز، هر دو کریم را با هم مخلوط کردیم و خوب به هم زدیم. میگذاریمش به مدت 10 دقیقه داخل یخچال. خب دوستان عزیز، کیک ما آماده است. تا وقتی کیک سرد می شود کریم رویش را آماده میکنیم. یک گلاس شیر را با پودر کریم به هم میزنیم. خب دوستان عزیز، کیک ما آماده است. کیک ما آماده است. کریم روی کیک هم آماده است. حالا میپردازیم به ادامه کار. قسمت های اضافیش رو میبریم. کیک را از وسط دونیم میکنیم. کریم کیک را اضافه میکنیم. دوستان عزیز، شما اگر دوست داشتین هر نوع میوه اضافه کنین، همراهش نوشیجان کنین. این گونه هموار میکنیم. پاره دیگر کیک را نیز میگذاریم. رویش را با کریم سفید میپوشانیم. قسمت های اضافی را که برش کردیم داخل میکسر انداخته و خوب خرد میکنیم. بعد از خرد کردن بالای کیک میریزیم. خب دوستان عزیز، کیک پالک ما آماده شد. تا برنامه بعد، خدا نگهدار. منتظر لایک، کامنت و سابسکرایب شما عزیزان هستم.